دوستان سلام. بله حق با شماست. نوبتی هم باشه نوبت این نامه جنجالی وزرای کابینه اعتدالیه. درست تو بحبوحه به کوبای باندی به ناگهان 4 از وزرای پیشونی سیاه کابینه شیخ فری نامه ای رو به شیخ فری نوشتن که مضمونش تو یه جمله این بود: وضعیت اقتصادی خیلی خفنه. در نامه مشترک علی طیب نیا، محمد رضا نعمتزاده، علی ربیعی و حسین دهقان، وزرای اقتصاد، صنعت، کار و دفاع به رئیس جمهور با اشاره به رکود اقتصادی و واقعیت‌های موجود در عملیات صنایع مختلف در بورس آمده، باید به ابهاماتی که در بازار ایجاد شده سریعاً واکنش نشان داد. بله، حرف وزرا به شیخ فری این بود که این زهری که خوردیم کم بود، جواب نداشت. بجم که وقت تنگه، باید جام زهرهای بعدی رو تدارک ببینی و به زورم که شده سرازیر کنی به گلوی عظما. ما اگر به دنبال منابع مالی خارجی هستیم، عمدتاً در سرمایه گذاری مستقیم در بخش‌های پیشرو اقتصاد ما هستیم که بتونه دانش فنی و فناوری رو برای ما به ارمغان بیاره. منظورش اینه که اقتصاد مقاومتی کیلویی چنده؟ فقط یه راه وجود داره، اونم آویزون شدن به غربه. خلاصه این نامه وزرای جام زهری حسابی تو نظام سر و صدا کرد. جماعت دلواپس اولش تم گرفتن که آقا این نامه نشون دهنده اینه که کابینه شیخ فری به پت افتاده و یه جورایی آشولاشه. خبر درگیری های چند ضلعی که هر چند وقت یک بار به رسانه ها درز داده می شود از این دغدغه رو به گسترش در درون کابینه حکایت می کند که به نظر می رسد برخی مسئولان اقتصادی در دولت اصرار دارند اعلام کنند مسئولیت پیامدهای منفی و خطرناک برجام را نمیپذیرند. این حرفا مال زمانی بود که داغ بودن. وقتی چند روز گذشت و دود این نامه کذایی تو چشم چاله همه آخونده رفت، به ناگهان همین دلواپسا با یه ویراژ مختصر حرفشون رو عوض کردن و گفتن بابا این نامه نقشه باند شیخ فری برای خوروندن زهر به ولی فقیه مفلسه. میتوان شباهت‌های فراوان بین این نامه که توسط فرماندهان جهاد اقتصادی نوشته شده با نامه فرماندهان و مسئولان جنگ که در سال آخر جنگ به امام نوشته شد مشاهده کرد. آیا جام زهر دیگری در کار است؟ آیا قرار است این بار مجمع عقلا پس از برجام ملت را به سمت و سوی اهداف خاصی هدایت نمایند؟ از اون طرف خود جماعت شیخ فری هم شروع کردن به سیگنال زدن که بله یک کاسه زیر نیم کاسه است و اصلا خود شیخ فری از جیکوپیر که این کاغذ بازی ها خبر داشته. نه یه نامه سرگشاده بوده و نه یه هشدار بوده، یه نامه‌ای بوده که بر اساس شرایط متعارف ما برای آقای رئیس جمهور می نوشتیم. جالب شما بدانید که ابتداعاً این موضوع رو آقای رئیس جمهور با بنده مطرح کردن. خب حالا ممکنه یکی بگه آقا چجوری هست؟ یعنی شیخ فری خبر داشته که اینا میخوان یه چنین نامه‌ای بنویسن و پته اقتصاد دولتشو روی آب بریزن؟ مگه میشه؟ بله، چرا نمیشه؟ خود شیخ فری قبلا یه سیگنالایی داده بود. در زندگی اجتماعیمون، در زندگی سیاسیمون اگر میخواهیم به چپ برویم راهنمای چپ بزنیم، اما اگر به عکس عمل کنیم راهنمای راست بزنیم و به چپ حرکت کنیم فاجعه آفریدیم. به این میگن ایزگم کنی. یه چیزی تو مایه‌های خودزنیه. یعنی شیخ فری برای اینکه عظما رو مجبور به زهرخوری‌های بعدی بکنه زده سر صورت خودش رو هم کاردی کرده.
یعنی ته خط چیزی که از این نامه در میاد هم زخم و زیلی شدن شیخ فریه، هم درب و داغون شدن خامنه و کل نظامش. یعنی در یک کلام معلوم شد که این برجام برای رژیم درب و داغون نه تنها آب حیات نیست بلکه زهر حلاهله. بحثای داغ و شفاف